Hey there, how are you doing today? Welcome back to another session of English class with Bamboo Languages. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه و به جلسه دیگه ای از آموزش زبان انگلیسی با بامبو لنگویج خوش اومدید. و اما درس امروز میخوایم بریم سراغ درس شیرین ریاضی. ببینید حتما، نکنه که منصرف بشید بگید ریاضی خوشمون نمیاد، چون لازمتون میشه. حتما با من همراه باشید و درس این جلسه رو از دست ندید. So let's get started. خب گفتم که بحث امروزمون بحث شیرین مت هست و اما مت به معنی ریاضی هست و شکل کاملش mathematics. ولی ما معمولا نمیبینیم کسی بگه mathematics. هیچ کس دوست نداره کلمات خیلی طولانی استفاده کنه. معمولا همه از همون math استفاده میکنن و کاملا هم متوجه میشن که منظور چی هست. پس ما هم از همون math استفاده میکنیم. خب و اما این تخته رو ببینید. قطعا همتون همیشه ریاضی و البته قطعا که نمیتونم بگم، ولی ریاضی برای خیلی از ماها همیشه یه معضل و مشکل بوده. هر وقت زنگ ریاضی میشده عزا میگرفتیم که چیکار کنیم. حالا چه برسه به اینکه ریاضی رو بخوایم به انگلیسی هم بخونیم. ولی من امروز نمیخوام به شما ریاضی درس بدم، چون من معلم ریاضی نیستم. I'm an English teacher. اما خیلیاتون ممکن دانش آموز باشید، دانشجو باشید، مهندس باشید. اصلا در زندگی روزمره ما با خیلی از مباحث و مفاهیم پایه ریاضی دائما سر و کار داریم. جمع، تفریق، تقسیم، ضرب. ممکنه مجبور بشید یه جایی به یه کسی بگید آقا اینو با این جمع کن یا اینو از این کم کن. دیگه در این حد رو قاعدتا باید بلد باشیم. یا مثلا شکل‌های هندسی و یه سری از اصطلاحات که قطعا هم در زندگی روزمره به درد میخوره و هم اگر که دانش آموز و دانشجو باشید که خب خیلی بیشتر از اینها استفاده میکنید. پس حواستون باشه از من سوتی ریاضی نگیرید. خب من اینجا قراره به شما مباحث پایه و اولیه ریاضی رو به انگلیسی توضیح بدم که بدونید اسمشون چیه و چجوری تو جمله به کار میرن. خب شروع میکنیم. اول از همه 4 تا عمل اصلی داریم: جمع و تفریق و ضرب و تقسیم. دیگه کاملا بدیهی. The first one that you see here, the first sign of course is plus. Or you may say add. خب ما هیچ وقت نمیگیم 5 add 7. حواستون باشه که ما اسم علامت رو میگیم. یعنی اگر بخوایم بخونیم این معادله رو، این equation رو، میگیم 5 plus 7 equals or is 12. 5 plus 7 equals 12 or 5 plus 7 is 12. همینجای پرانتز باز کنید. ممکنه بعضی جاها ببینید میگن 5 plus 7 are 12. اون هم غلط نیست. یعنی اگر فعل to be به کار ببرن هم مفرد هم جمع جفتش به کار میره. ولی خود کلمه equals که این بالا دارید علامتش رو میبینید به معنی مساوی هست. در جاهای دیگه هم به کار میره. مثلا all people are equal. همه آدما or human beings are equal. آدم ها برابرن. پس مساوی یا برابر بودن رو جاهای دیگه هم ازش استفاده میکنیم. خب so we say 5 plus 7 equals 12. اما کی میگیم add؟ اگر کسی بخواد به شما بگه اینو با این جمع ببند، اینو به این اضافه کن، یا مثلا دیدین تو درسای آشپزی میخوام بگم مثلا این ماده غذایی رو مثلا آرد رو اضافه میکنیم، روغن رو اضافه میکنیم. پس add خودش یعنی اضافه کردن. So you can see or you may hear add 5 to 7. پس اگر این جمله رو دیدید باید این کار رو انجام بدید. add 5 to 7. So you say 5 plus 7 is 12. Now 12 is the sum of 5 and 7. خب 12 میشه جمعه، یعنی مجموع 5 و 7 میشه 12 که در این حالت به این 12 میگیم sum اون عددی که از جواب جمع حاصل میشه و همون مجموع هست. So we can say the sum of 5 and 7 is 12. خب پس باز هم به این مدل هم میتونیم بگیم هم از the sum of استفاده کنیم هم از 5 plus 7 استفاده کنیم. خب علامت بعدی minus یعنی منها
یا منفی. شاید شنیده باشید وقتی که هوا سرد هست دمای هوا میره زیر صفر، میگیم مثلا it's -2، منفی 2 درجه است. It's -2 degrees. یا ممکنه بشنوید it's 2 degrees below zero، 2 درجه زیر صفر ولی با ماینس هم گفته میشه. پس ماینس یعنی کمتر از صفره و منفی هست. خب کلمات دیگه ای که داریم برای تفریق کردن، کم کردن، منها کردن چی هست؟ deduct، subtract، difference. خب این بالا داشتیم جواب جمع میشد sum، جواب تفریق میشه difference، یعنی تفاوت این عدد و این عدد. پس جواب تفریق یا منها میشه the difference و جواب جمع میشد sum. و میتونیم از فعل take away from استفاده کنیم. خب ببینیم به چه صورت. توی مسئله، خب خیلی دیگه ریاضی امتحانی شد، ممکنه بخونید ببینید که گفتن subtract 4 from 10. خب subtract یعنی کم کنید. خب ما عدد کوچیکه رو از عدد بزرگ کم میکنیم. پس حواستون باشه در صورت مسئله داریم subtract 4 from 7 یعنی 4 رو از 10 کم کنید. یا take 4 away from 10، 4 رو از 10 بردارید. خب take 4 away from 10. اما شما چجوری می نویسید؟ شما می نویسید 10 minus 4 equals 6 or 10 minus 4 is 6 و به این شکل نوشته میشه، به این شکل خونده میشه. ممکنم هست بشنوید که if we take 4 away from 10 it gives 6، یعنی به ما این عدد رو میده. از نتیجه کم کردن این و این عدد به ما داده میشه، این عدد رو به ما میده. خب عمل بعدی divided by که علامت همون تقسیم هست. divided by تقسیم میکنیم. For example 12 divided by 4 is 3 or 12 divided by 4 equals 3. خب میتونید این رو یک جور دیگه هم بگید. البته معمولا divided by رو من شنیدم ولی ممکنه که بگید 4 goes into 12 3 times، یعنی 4 عدد 4 3 بار تو 12 وجود داره دیگه، 3 4 تا میشه 12 تا. So we can say 4 goes into 12 3 times. و بعدی که زیادمون حساب کتاب میکنن، خیلی اینو استفاده میکنن ها. multiply علامت چی هست؟ ضرب در هست. و چقدر تو دوران مدرسه یادتونه اون اوایل که multiplication رو یاد میگرفتیم برامون سخت بود. جدول ضرب وای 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 چه درد سری داشتیم. So we can say multiplied by, or you can just simply say times, and the answer, the result is the product. خب حالا ببینیم که چجوری بگیم توی جمله، یا حالا این در واقع معادله رو چجوری بخونیمش. 10 multiplied by 2 is 20. 10 multiplied by 2 is 20, or 10 times 2. times خیلی راحت تر هم هست دیگه. 10 times و همیشه این اس داره. 10 times 2 is 20. اینو خیلی بیشتر ممکنه استفاده کنید چون راحت تر گفته میشه، ولی خب multiplied by رو هم بلد باشید. و جور دیگه ای که میتونیم بگیم چیه؟ The product of 10 and 2 یعنی حاصل ضرب. product میشه حاصل ضرب. The product of 10 and 2 is 20, or the product of 10 and 2 is equals 20. خب پس این هم از 4 عمل اصلی. plus, minus, divided by, times or multiplied by. تخته رو پاک میکنم، جایی نرید، زود برمیگردم. خب نماد بعدی یا عددی که در ریاضیات ممکنه خیلی به چشمتون بخوره
اعدادی که اینجوری نوشته میشن در بالا و پایین یک خط نوشته میشن در واقع همون اعداد کسری هستن. اعداد کسری یعنی چی؟ یعنی یک کسر و یک بخشی از یک کل رو به ما نشون میدن. مثل اینجا الان این دایره 3 قسمت داره، 3 قسمت تشکیل شده و ما اگه بخوایم در مورد یک قسمتش حرف بزنیم باید بگیم چی؟ 1/3. یا حالا مثلا ممکنه بشنوید گفتم از ریاضیات ما به طور دائم در زندگی روزمره استفاده میکنیم. مثلا 1/3 مردم این منطقه حالا در رفاه هستند، نمیدونم 5/7 هزینه های ما مثلا صرف فلان چیز میشه، پس زیاد استفاده میکنیم. خب به کسر میگیم fraction and we always have 2 numbers. The number on top of the fraction is called numerator. به صورت کسر به عدد بالایی میگیم numerator. And the number below the line is called denominator. So we have numerator and denominator. خب صورت کسر، مخرج کسر. حالا ببینیم که چجوری میخونیم. When 5 goes over 12 که البته ما هیچ وقت نمیگیم 5 over 12، هیچ وقت همچین چیزی نمیگیم. این رو میخونیم چی؟ 5/12. خب خیلی حروف بی صدا داریم پشت سر هم. L, F, T, H, S. Wow. How should we pronounce it? تلفظش سخته، برای نیتیو اسپیکر هم سخت هست و نیازی نیست خیلی فکر کنید بگید 12. وقتی بگید میفهمه طرف مقابلتون 12. اوکی؟ 5/12. پس یادتون باشه که در صورت کسر همون عددی که هست رو میخونید، در مخرج کسر اون عدد رو به شکل اعداد ترتیبی باید بخونید. اگر اعداد ترتیبی رو بلد نیستید و فیلمش رو ندیدید حتما برگردید به درس‌های قبل و درس اعداد ترتیبی رو ببینید. خب عدد بعدی 3/8 که اینجوری نمیگیم، میگیم 3/8. اما 1/2 رو چه میگیم؟ نمیگیم 1 second. 1 second یعنی یه لحظه، یه ثانیه. اینو میگیم half. 1/2 یعنی نیم دیگه. پس همون half رو به کار میبریم. a half or half. برای 1/3 هم همینطور از a third استفاده میکنیم. خب حواستون باشه اینجا s کجا رفت؟ برای 1/2 پس half رو به کار بردیم که هیچی. حالا 1/3 a third. اگر صورت کسرتون عدد 1 باشه این عدد ترتیبیه، جمع بسته نمیشه. ولی اگر که 2/3 باشه مثل اینجا میگیم 2/3. پس a third or 1/3 ولی اینجا میشه 2/3. پس اینو دقت کنید که صورت کسرتون 1 هست یا بیشتر. برای بیشتر از 1 ما اون مخرج رو باید یه اس آخرش بذاریم. خب برای 1/4 چی؟ 1/4 توی فارسی میگیم ربع. البته که ربع کلمه عربی هست ولی خب همون ربع رو به کار میبریم. تو ساعت هم به کار میبردیم، میگفتیم چی؟ a quarter. پس برای 1/4 و نیم ما از همون half و a quarter استفاده میکنیم. خب حالا اعداد کسری رو ما میتونیم به شکل چی بنویسیم؟ اعداد اعشاری، decimals. اعداد اعشاری دیگه به شکل خط نشون داده نمیشن، بالا و پایین خط، با یک نقطه، یا تو فارسی میگیم چی؟ ممیز. در فارسی ممکنه که ما یه خط بذاریم، یه خط مورب بینش بذاریم ممیز رو، اما در انگلیسی با این نقطه این دو بخش از هم جدا میشوند. و دقت کنید عددهایی که در واقع مخرجشون 10 صد هست ما در دسیمال ها یا اعداد اعشاری دهم، صدم، هزارم داریم دیگه. پس ببینیم حالا اینا رو چطوری بخونیم. This number is read 0.5. So this is point. دات نمیگیم، سپات نمیگیم، فقط و فقط این کلمه ممیز رو باید point بخونیم. 0.5 or 0.5. خب اینو چطوری بخونیم؟ اشتباه نکنید، نمیخونیم 0.33. چرا نمیخونیم 33؟ به خاطر اینکه بعد از ممیز عدد ما
کمتر از 0 هست، زیر 0 هست، یک عدد کامل نیست. اصلا عدد اعشار یعنی چی؟ یعنی کامل نیست، یه بخشی هست. پس قطعا این نمیتونه 33 باشه. وقتی میگیم 33 یک عدد کامله. پس در زبان انگلیسی اگر بعد از 0 بیش از یک عدد داشتیم حتما تک تک میخونیمش. یعنی همیشه اینو میگیم 0.33 0.33. خب یه عددی داریم در هندسه زیاد استفاده میکنیم برای مساحت دایره. یادتون هست چی میگفتیم به اون عدد که علامتش هم این بود؟ تو فارسی میگیم عدد P but in English it's pi number. خب عدد P یک عدد خیلی طولانی هست. ما همیشه توی محاسباتمون 3/14 حسابش میکردیم ولی رقم اعشارش خیلی بیشتر از اینه. حالا من 6 رقم رو نوشتم. اینو اگر بخوایم بخونیم چی میگیم؟ What's pi number? It's 3.14152 etc. تا هر جا که میره ادامه داره. ما رقم به رقم بعد از اعشار رو میخونیم. خب مبحث بعدی چی هست؟ exponent. توی شکل دارید میبینید، پس قطعا دیگه داره اون دوران خوش مدرسه به یادتون میاد. exponent یعنی توان. خب ما یه عددی داشتیم که اون عدد مثلا x بود. x میتونه 1 باشه، 2 باشه، 10 باشه، 1000 باشه یا هر عدد دیگه. یا توی فیزیک هم استفاده میکردیم، تو فرمول های فیزیک ریاضی همیشه استفاده میکردیم. خب و یه عدد کوچیکی بالاش مینوشتیم. Now this small number is called power. اون عدد بالا میشه توان. And this number, this x is the base. و این هم میشه پایه توان دیگه. یه پایه داشتیم و یه توان هم بالاش مینوشتیم. خب حالا اینو چجوری بخونیم؟ You can read it like this. X to the power of 4. X به توان 4. X to the power of 4. Or you can read it. X to the 4th power. میتونید از اعداد ترتیبی استفاده کنید و این آو رو دیگه اینجا نداریم. X to the 4th power. حواستون باشه توان 2 در واقع میشه مربع عدد. چون در مربع ما برای مساحت مربع چیکار میکردیم؟ یک ضلع به توان 2 میشد دیگه. یعنی ضرب در خودش میشد. خب پس x to the power of 2 نمیگیم. میگیم squared. x squared. و از این squared ما برای پیدا کردن مساحت استفاده میکنیم. اگر بخوایم مساحت یه چیزی رو بگیم مثلا میگیم 4 square meter 4 square meters یعنی 4 متر مربع، چون سطح رو داریم در نظر میگیریم. پس squared توان 2 هست و معمولا برای اندازه‌گیری سطح و مساحت به کار میره. و توان 3 اگر یادتون باشه برای حجم چیزی، مثلا یک لیوان داریم اینجا دیگه 3 تا بعد داریم، 2 طرف نداریم، داخلش پر میشه، پس یه حجمی داریم. برای توان 3 ما از cubed استفاده میکنیم. So we use a squared to talk about the area of something. برای سطح، برای مساحت we use cubed or the power of 3 or cubed to talk about the volume of something. Volume میشه حجم. خب و x to the power of n or we can read it x to the nth power. It means this number can go forever. It is not limited. این n میتونه هر عددی باشه، میتونه بی نهایت باشه و تموم نمیشه. پس این رو هم قطعا دیدید، هم تو معادلات ریاضی شاید دیده باشید و هم توی مباحث فیزیک. خب هنوز یه کوچولو دیگه از صحبت هم باقی مونده، با من همراه باشید. خب مبحث دیگه‌ای که داریم average or mean. خب mean رو شاید چندین جا دیده باشید، به چشتون خورده باشه، معنی‌های مختلف میده. در درس توصیف شخصیت مثلا برای شخصی به کار بردیم گفتیم he's mean یعنی بدجنس، opposite of nice. یا اینکه میخواید معنی چیزی رو بپرسید میگید what does this word mean? What is the meaning؟ به معنی معنی دادن. و اما در مبحث شیرین ریاضی mean معنیش average هست و خود average چی هست؟ میانگین، معدل. البته که average معنی متوسط هم میده یا معمولی. مثلا بگیم
an average person burns I don't know, burns 700 calories, burns 1000 calories a day. یعنی یک فرد متوسط. اینجا منظورمون شخص متوسط، منظورمون شخص معمولی یا عادی هست. اما در ریاضیات معنی میانگین میده. So what is the average? If we have four numbers, 3, 2, 5, 10, and we say, what is the average of 3, 2, 5, and 10? What should we do? اگر بخوایم میانگین این 4 عدد رو حساب کنیم. We should add 3 to 2 to 5 to 10. So the sum of these four numbers is 20. And then we should divide 20. We should divide the sum of these numbers by 4. We should divide the sum by 4 because we have four numbers. پس برای پیدا کردن میانگین این کار رو انجام میدادیم. دیگه واقعا دارم ریاضی درس میدم ها. اون چند تا عددی که داشتیم رو با هم جمع میکردیم و عدد به دست آمده رو تقسیم بر تعداد اون عددها میکردیم که اینجا 4 تا عدد داریم. So 20 divided by 4 equals 5. So the average of those numbers is 5. Or the mean of those numbers is 5. خب یک اصطلاح دیگه داریم، یک mathematical term داریم، median. در بحث آمار از این استفاده میکنن. Median is different from mean or average. Median به معنی میانه هست. در بحث آمار گاهی اوقات این تعداد عددهای ما انقدر زیاد هست که برای ما کارایی نداره و مهم نیست ما میانگین بگیریم. میایم چه کار میکنیم؟ یعنی نیاز هست در اون رشته، در اون مبحث که ما میانه رو حساب کنیم. میانه یعنی چی؟ یعنی عدد وسط. اینجا دیگه بزرگی و کوچیکی عددا برای ما مهم نیست. مثلا این طرف ما 1 3 7 داریم یا این طرف 17 21. مثل میانگین نیست که مقدار عددها تأثیر بذاره. میایم عدد وسط کل مجموعه رو میگیریم و میبینید که این طرف الان 3 تا عدد باقی موند، اون طرف 3 تا عدد. پس 11 here is the median به معنی میانه. دوستانی که آمار میخونن یا قبلا خوندن حتما با این اصطلاح آشنا هستن. خب این علامت های قشنگ. The first one is equal with a line on it. So we read it, y is not equal to x. For example, 3 is not equal to 4. Of course it's not equal. 3 با 4 مساوی نیست دیگه. پس یک عددی که اون طرف هست با عدد این ور برابر نیست، مساوی نیست. For this one, when here the mouth is open to the bigger number and it comes to smaller, it gets smaller. So this number is larger or greater or more than the other number. So we say y is larger than x, or y is greater than x, or y is more than x. خب بعضی وقتا ممکنه که یه علامت مساوی، یعنی در واقع یه خط مساوی هم زیرش باشه که تو اون حالت چی میخونیم؟ میخونیم y is larger than or equal to x. یعنی y بزرگتر یا مساوی با x هست. پس این رو هم ممکنه ببینید. Now this one. This number is small and then it goes to the bigger number. So we read it. Y is smaller or y is less than x. Y is smaller than x or y is less than x. باز همینجا ممکنه اون خط پایین تساوی هم باشه که در اون صورت میخونیم چی؟ میخونیم y is smaller than or equal to x. و آخری، خب خط مساوی رو داریم، یه خط مورب روش هست، میخونیم y is approximately equal to x. Approximately, it shows approximation, not the exact number. یعنی اینکه y تقریباً با x برابر 100%، نه. Approximately یعنی تقریباً، almost about. خب و این ساین یا این علامت رو تو حراجا زیاد میبینیم. دیدین درصد میزنن، انقدر درصد حراج و چقدر خوشحال میشیم. So this is percent. For example, 20%, 10% sale, 10% off, 10%, 20%. So we read it percent به معنی درصد.
و این علامت رو هم که حالا برای گفتن درجه در واقع دما میگیم. So it is -2. This round thing, this small circle here is degree. degree. خب degree یعنی درجه. اما فراموش نکنید اگر این درجه 0 یا 1 باشه میگیم degree. بیشتر از 1 باشه جمع میبندیم و میشه degrees. For example, how do we read this temperature? We read it like this. It's -2 degrees Celsius. Celsius or centigrade. خب سانتیگراد داریم برای دما، سلسیوس داریم و معمولا آمریکایی‌ها با فارنهایت میخونن. فارنهایت، سلسیوس، سنتیگرید. خب که این الان قطعا -2 سلسیوس یا همون سنتیگرید هست دیگه. So we say it's -2 degrees اس داره. Or you can say it's 2 below 0 یعنی 2 درجه or it's 2 degrees below 0 ولی این تو این حالت دوم میتونید دیگری رو نگید. It's 2 below 0 یعنی 2 تا زیر صفر، 2 درجه زیر صفر هست. خب این هم از مبحث امروزمون و اما هنوز کلی دیگه مطلب مونده که نگفتیم. پس تا جلسه بعد. خب درس امروز رو دیدید، امیدوارم خوشتون اومده باشه. مباحث خیلی پایه و ابتدایی ریاضی بود که همتون دیدید که چقدر زندگی روزمره با این مباحث و مفاهیم و کلمات درگیر هست. یعنی از زندگی ما جدا نیست و چیز خارق العاده نیست که بگیم حالا ریاضی لازم نداریم. و اما در ادامه این درس جلسه بعد میخوام براتون در مورد اشکال هندسی، زاویه ها، خط ها و اینجور مسائل که بیشتر در هندسه کاربرد داره صحبت کنم. حتما اون جلسه رو هم ببینید و از دست ندید، قطعا خوشتون میاد. So till next session, take good care of you and goodbye.